درود دوستان، خوش اومدید به کانال نوالیسم مدرن که درش به تشریح دانش و معرفت جادوگران و بینندگان شمن مکزیک بر اساس آموزه های دون خوان ماتوس و دون کارلوس کاستانرا میپردازیم. خب بچه‌ها، تو این ویدیو قرار هستش که ادامه مبحث پیوندگاه یا نقطه تجمع رو با هم پیگیری بکنیم و قبلش لازم می‌بینم که یک ریویوی از مطالبی که تو این حوزه در ارتباط با خصوصیات پیوندگاه عنوان شده داشته باشم. ببینید، پیوندگاه یا نقطه تجمع دو تا ترجمه مرسومی هستش که از The Assemblage Point ارائه کردم برامون. هر دو تا ترجمه قشنگه. نقطه تجمع گفتیم که به این خاطر خوبه که ادراک در این نقطه متمرکز و انباشته میشه. بنابراین شما میتونید از این عبارت استفاده کنید. در مورد پیوندگاه هم یک همچین قضیه برقراره. به اصطلاح اونچنان که از این لغت برمیاد، یعنی پیوند دهنده فیوضات درونی و بیرونی. این پیوندگاه یا نقطه تجمع به عنوان کانون ادراک در نوالیسم محسوب میشه و به هیچ وجه هم مفهوم فیزیکی نیست. دقت میکنید؟ یعنی اصلا ربطی به بدن فیزیکی نداره. ما گفتیم پیوندگاه بر اساس ابزاری به نام دقت آگاهی رو به دام میندازه و از اون طریق یک لایه تفسیری از کیهان انرژی رو به درک ما میرسونه، یا به عبارتی یک لایه آگاهی کیهانی رو برای ما تفسیر میکنه بر اساس موضعی که بر پیله انرژی مستقر میشه. اولین اصل مسیر مبارزم توی کتاب خوانندگان بیکرانگی شما ملاحظه میکنید که دون خوان به کارلوس میگه اولین پیشفرض یا پرمیس مسیر مبارز اینه که آقا جان، ما ادراک کننده هستیم، پرسیور یا پرسپتور هستیم. حالا اینکه چرا ما ادراک کننده به این هستی اومدیم دیگه واقعا باید بریم از عقاب بپرسیم چرا. بینندگان میگویند که این فرمان عقابه که ما به عنوان موجودات ذی شعور ادراک میکنیم، ذاتاً ادراک کننده هستیم. این همون فرمان عقابه که از طریق نیروی قصد بر ما اثر میکنه و ابزاری به نام دقت رو فراهم میکنه که این دقت بر اساس اون سازوکار سرشیلگیری که جلسه پیش خدمتتون عرض کردیم، فیوضات عقاب از دو طرف، فیوضات درونی و بیرونی، بر پیله ما فشار اعمال میکنن دیگه. این نیروی همسویی موجب میشه نقطه پیوندگاه جایی فیکس بشه. بر اساس همین ابزار دقت ما رهنمون به ادراک میشیم و بنابراین همیشه یک درکی از جهان داریم که بعداً گفتیم بر اساس موضع نقطه تجمع این ادراک از کیهان هم تغییر میکنه. اما بچه‌ها دقت بکنید، تفسیری که ما از کیهان ارائه میکنیم، یعنی پیوندگاه ما رو به یک تفسیری از کیهان میرسونه، این معنایی که ما به تفسیر میدیم این دیگه فرمان ماست که البته این فرمان تبدیل به فرمان عقاب میشه. مثلا این جهان فیزیکی که ما داریم میبینیم، این به خاطر اینه که ما ذاتاً ادراک کننده ایم. اما این که الان پیوندگاه ما در دقت اول فیکس شده، از نظر دقت اول داریم به کیهان مینگریم، این فرمان ما بوده. معنایی که ما به چیزهای فیزیکی میدیم، به دنیای فیزیکی میدیم، این معنا فرمان ماست که الان تبدیل شده به فرمان عقاب دوباره. اوکی؟ بکنم اگه نیروی اراده این اتفاق افتاده، فلسفه‌ش هم باید برم داستان آفرینش رو بهتون بگم که این آگاهی بشری چه سیری رو طی کرده که ما در این نقطه الان در دقت اول به یک توافق جمعی یا عقل سلیم رسیدیم. دقت میکنید این درک مشترک رو بهش دست پیدا کرد و بنابراین همیشه ما یک درکی از جهان داریم. این اصل اول مسیر مبارزه که خواستم یک اشاره همجا بهش داشته باشم. بعد در ادامه بحث هم اومدیم گفتیم کاری که پیوندگاه انجام میده در واقع مرتبط با عمل سرشیلگیری. یک دسته از فیوضات درونی پیله انتخاب میشه با فیوضات بیرونی همسو و همگرا میشه در این نقطه و برای ما ادراک رو مترتب میکنه. بعد اومدم از دقت اول و دوم و سوم یه وصف‌هایی هم آوردم. دقت اول همین حالتی از ادراک هستش که ما به توسطش این جهان فیزیکی یا جهان تونال رو تفسیر و توصیف و لمس و مشاهده می‌کنیم. دقت دوم حالتی از ادراک و آگاهی انسانی هستش که به توسطش ما در محیط‌های رویا به تجربه می‌پردازیم، پدیده‌های رویا رو تجزیه تحلیل می‌کنیم. دقت دوم یا تمرکز ثانوی که مال کاربرد رویای ماست.
دقت سوم حالتی از آگاهی هستش که فرایند سرشیرگیری گفتیم کلا متوقف میشه و انرژی کیهان رو آنچنان که ساری و جاری است میبینیم. یعنی دیدن مستقیم انرژی، اون چیزی که ساحران ازش تحت عنوان دیدن یاد میکنن. اوکی؟ واضحه که دقت سوم از طریق خود پیوندگاه درک و تجربه میشه. ما میدونیم دیگه دقت اول از درگاه چشمان فیزیکی ما عبور میکنه. دقت دوم از چشم سوم یا چشم رویا عبور میکنه. اصلا چشم‌ها خودشون درگاه‌های قصدن دیگه. حالا بعداً در موردش بیشتر بهتون توضیح خواهم داد. دقت اول با چشمای فیزیکی، دقت دوم با چشم رویا و دقت سوم مستقیما با خود پیوندگاه. در حقیقت بهتره بگیم که همه این ادراکات لایه‌های مختلف کیهانی به توسط پیوندگاه هستند که شکل میگیرند. اما توی دقت اول این از فیلتر چشمان مادی ما میگذره، در دقت دوم از فیلتر چشم سوم و در دقت سوم دیگه خالصه. یعنی فرایند سرشیرگیری متوقف، پیوندگاه مستقیما انرژی رو درک و مشاهده میکنه. اینم تا اینجا. بعد اومدیم گفتیم که بنابراین پیوندگاه وقتی مستقر میشه در جایی، یک تفسیری از کیهان رو برای ما به ظهور و بروز میرسونه که ما اون رو در قالب یک مجموعه تونال درک و مشاهده میکنیم که اون مجموعه تونال رو بهش میگیم یک جهان. به همین ترتیب که مفهوم ثبات پیوندگاه مطرحه، مفهوم مقابلش همون جابجایی پیوندگاه هم طبیعتا مطرحه. ما جابجایی پیوندگاه رو از دید بینندگان کهن به دو بخش تقسیم کردیم. جابجایی از نوع شیفتینگ که مربوط میشه به ناشناخته انسانی و گفتیم که درش چگالی تونال فیکس میمونه ولی تونال تغییر میکنه، مثل همون نمونهش مرور دوباره که خدمتتون عرض کردم، یا تغییر شکل به اشکال حیوانی، درختان و غیره. اما اینجا میخوام باز یه اشاره بیشتری براتون بکنم که تمامی جابجایی‌های پیوندگاه که در حوزه نوار بشری یا نوار انسانی اتفاق میفته از نوع شیفتینگ بچه‌ها. حالا نوار بشری رو داخل پرانتز بهتون توضیح میدم که قضیهش چیه. و عرض به خدمتتون که جابجایی نوع دوم دیسپلیسمنت که مربوط میشه به حوزه ناشناخته غیر انسانی که جادوگران کهن خیلی در این زمینه پیشرفت کردند و خیلی افراد کردند و آگاهی خودشون رو از نوع دیگری به دام انداختند. جابجایی از نوع شیفتینگ اشاره شد دیگه، یعنی همون جابجایی پیوندگاه بر سطح پیله انرژی یا درون کره، و جابجایی از نوع دیسپلیسمنت به معنای حرکت پیوندگاه به بیرون حوزه کروی ماست. مصداقش هم همون تبدیل شدن پیله تخم مرغی به چپق و نهایتا در جابجایی‌های خیلی عمیق به شکل خط نور بوده. و این در واقع تحت عنوان ناشناخته غیر انسانی برچسب میخوره که ساحران جدید توان دونخوان اومدن به جایی که به ناشناخته انسانی متمرکز بشن، نگاهشون رو معطوف کردن به ناشناخته غیر انسانی و تمرکز سوم رو به عنوان مرحله از آگاهی کشف کردن. ببینید بچه‌ها، من قبل از اینکه نکته‌ای هم در مورد تغییر و تبدل تونال بگم که جلسه پیش اشاره کردم، نوار بشری رو بخوام بهتون نشون بدم که منظور از نوار بشری چیه. در تصویر شما یک شکل بیزی فرمی میبینید، یک بیزی گونه دوار در واقع میبینید. فرض ما اینه که همون پیله تخم مرغی انرژی ماست، یعنی تمامیت هستی ما، حقیقت ما، این چیزی که الان هستی. اوکی؟ یک نوار هاشور خورده میبینید. این نوار رو ما بهش میگیم نوار انسانی یا نوار بشری که در واقع طبق تعریف مجموعه ای از مواضع پیوندگاهه که درش آگاهی موجودات ارگانیک شکل میگیره. دقت فرمودید. بنابراین اون موضع عادی پیوندگاهی که میبینید نشون داده شده در تصویر جایی هستش که ما از اون طریق همین جهان فیزیکی رو ادراک و مشاهده میکنیم. در رویا به جاهای دیگه سر میخوره این پیوندگاه دیگه. نوار بشری یک حجم سه‌بعدی رو از فیوزات عقاب در درون ظرف این کره نورانی ما در بر میگیره که یک سری مواضعی از پیوندگاه رو شامل میشه که وقتی ما پیوندگاه رو بهشون جابجا میکنیم، حرکت پیوندگاه از نوع شیفتینگ رخ میده.
و به علاوه شامل تمامی آگاهی‌های موجودات ارگانیک میشه، از جمله گیاهان، درختان، جماد و سنگ‌ها و صخره‌ها و حیوانات و همه انسان‌ها. یعنی چی؟ یعنی شما وقتی پیوندگاهت رو از این دقت اول به هر حوزه‌ای در این نوار سه‌بعدی جابجا که بکنی، شما نهایتاً تونال در همین محدود تبدیل و تبدل پیدا میکنه. اوکی؟ یعنی نهایتاً میخوای به یک درخت تبدیل شی، تو همین حوزه باید جابجایی شیفتینگ رو تجربه کنی. اینو فقط به عنوان یک نکته خواستم خدمتتون عرض بکنم. اما چطوری تونال گفتیم تغییر میکنه؟ ما اومدیم به طور خلاصه و فشرده گفتیم که این چیز عجیب غریبی نیست در عالم ساحری این شکل تونال رو تغییر بدیم. این درست مثل این میمونه که اون تونال اپیرنس یا اون ظاهر تونال، اون چیزی که ناظر در دقت اول داریم میبینه رو بیایم کلک بزنیم تغییر بدیم دیگه. و اشاره شد که از اونجایی که هر آنچه که در دقت اول ما ادراک و مشاهده می‌کنیم صرفاً خاطرات هستند، پس کافیه که شما بر جریان این خاطرات یک سدی اعمال بکنی که این سد حالا بر اساس سطح انرژی و نیروی اراده ساحر شکل بگیره. کافیه که این سد رو قرار بدی تا اون خاطره متوقف بشه، چیزی که ساحران ازش تحت عنوان توقف دنیا یاد میکنن. و به این ترتیب با نیروی ارادت میتونیم ظاهر اون مجموعه تونال رو تغییر بدیم. یعنی یک جمعی که یه تعداد آدم حضور دارن، یکیشون ساحر باشه، اون ساحر بر اساس سطح انرژی خودش خیلی راحت میتونه کاری بکنه که همه اون افراد حاضر جهان دیگری رو تجربه کنن و به این ترتیب شاهکارهای قدرتش رو به نمایش بذاره. فلسفه‌اش رو خدمتتون عرض کردیم. گفتیم که بر اساس زبان یا همین کلام به ما یاد میدن که ما از دوران کودکی تفسیر کنیم جهان رو. و دون خوان هم میگه هی تمرین میکنیم که جهان رو طوری ببینیم که دیگران برای ما تعریف میکنن و سپس همان گونه بیاندیشیم که میبینیم و دوباره همانطور ببینیم که میاندیشیم. بدین ترتیب پیوندگاه ما جایی فیکس میشه که پیوندگاه بزرگسالان قرار گرفته. اینطوری میشه که ما تونال رو میسازیم. این تفسیرهایی که در قالب زبان تونال به ما تحویل میدن از دوران کودکی منجر میشه که ما عادت میکنیم و هی تکرار میکنیم این تفسیر رو. این عادت به تفسیر که همه بلا و بدبختی‌های ما ازش سرچشمه میگیره، یعنی همون تکرار عمل سرشیرگیری عادی دیگه در دقت اول. این باعث میشه یک خاطره ثابت از این جهان برای ما شکل میگیره و باعث میشه که ما باور بکنیم در یک جهان فیزیکی واقعی و ملموس داریم زندگی میکنیم. یعنی اجسام صلب هستن. اینقدر این خاطره سخت و سفته. چون متکی بر زبان تونال دیگه. زبان یعنی منطق دیگه، واسه همین دقت اول میگیم موضع منطقه. این خاطره اونقدر سفته که ما اصلا نمیتونیم باور کنیم که چیز غیر از این جهان وجود داره. همونطور که ماتریکس این نیرو رو در واقع به ما اعمال کرده که ما فکر بکنیم زندگی از همین تولد هستش تا مرگ، در صورتی که دون خوان میگه اصلا دنیای ابجکتیو وجود نداره. دقت اول اصلا یک توهمه. این مجموعه خاطرات برای ما یک حافظه‌ای رقم زده که نهایتا منجر شده به خلق ذهن. ما این ذهن رو بهش میگیم کاشت بیگانه که حالا فلسفه خاص خودش رو داره. یک قراردادی بوده که اجداد ما بستن با پروازگران و در اون قرارداد بخشی از انرژیمون رو تقدیم کردند و نهایتا سازماندهی یک دقت رو ازشون گرفتن که اون هم به توسط همین ذهن مبتنی بر تفسیر که برای ما ساخت و پرداخت شده. بنابراین جهان فیزیکی چیزی نیست جز یک خاطره ای از انرژی که فقط عادت کردیم با تفسیر دو قطبیمون که اون هم ناشی از کاشت بیگانه است از اشیای ملموس تونال بسازیم. از واضح ساحری که بتونه این دنیا رو متوقف کنه با قطع تفسیر، با خاموشی تفسیر و رسیدن به آستانه سکوت که اون هم مستلزم ذخیره سازی هنگفت انرژی، واضحه که این عادت مرسوم رو بشکنه میتونه ظاهری که دنیا پیدا کرده و با تفسیرهای ما ساخت و پرداخت شده این ظاهر رو تغییر بده و اصطلاحاً توهم موضعی خلق بکنه. اون چیزی که ما میگیم عجیب مجیب کردن و شامورتی بازی هایی که انجام میدن دیگه.
ظاهرانی که اعمال خارق العاده انجام میدن، ببینید که حضار و ناظرانی که شاهد اون منظره تبدیل تونال بودن چقدر بهت‌زده و شوکه میشن، میترسن، به خاطر اینکه حافظهشون به طور موقتی دچار انحلال میشه. حالا شاهکارهای دونگینا رو دیدید. این پس تا اینجا بماند. همینجا هم بهتون بگم بچه‌ها، هرچه جابجایی نقطه تجمع عمیق‌تر باشه، فرد به طور حضوری دانش داره. ببینید این قضیه‌ای هست واقعا تجربیه، نمیشه اینو وصفش کرد. کسانی که تجربه ماشروم داشتن یا چه میدونم کانابیس و تاتورو و اینا مثلا استفاده کردن میدونن چی میگن. چون اینها نقطه تجمع رو جابجا میکنن دیگه، پیوندگاه جابجا میشه و از نوع شیفتینگ هم هست. مگر تاتوره که تاتوره میبره به دقت دوم، چون وحشی هستن، تاتوره غیر ارگانیک وحشی پشتش هست، اون جابجایی از نوع دیسپلیسمنت هم موجب میشه، وارد حوزه ناشناخته غیر انسانی میشه. عرض به خدمتتون که هر چی جابجایی نقطه تجمع بیشتر باشه، یعنی عمیق‌تر باشه، شما میبینید که زبان تونالتون خاموشتر میشه. یعنی میبینید که نمیتونید حرف بزنید یا مقاصد و منظورهاتون رو در قالب ساختار واژگانی و کلام نظم و ترتیب بدید و بگید. جریان انرژی فیضات عقاب رو بیشتر لمس میکنید و به عینه میبینید. مرتبه ای از دیدن دیگه، درسته؟ استفاده از زبان سخت میشه واسه ما، چون تفسیر متوقف و خاموش شده به همون نسبت. این گیاهان اقتدار و مواد اقتدار در واقع تفسیر ما رو به نوعی خاموش میکنن دیگه، منطق ما رو خرد میکنن، اصطلاحاً تونال رو کوچیک میکنن. در نتیجه قضیه باعث میشه که فرد به طور حضوری اصلا به معرفت دسترسی داره، چون اصلا به حدی از دیدن دست پیدا میکنه. و در نتیجه برعکس این کار که من الان دارم واسهتون انجام میدم، این توضیح دادن معرفت تو اون حالت آگاهی سخت‌تر میشه، به خاطر اینکه ما توضیحات رو بر اساس زبان تونال منتقل میکنیم برای دیگری. تمامی تشریحات ما مبتنی بر زبان و منطق دیگه، به دیگری بتونیم منظورمون رو برسونیم و اون مقصودمون رو منتقل کنیم. این میتونه به عنوان نوعی نقص نگاه بشه، اما وقتی که شما توی تمرکز قارچ باشی متوجه میشی که این نقص به زبان برمیگرده و اون موقع میفهمی که این خود زبان چه موهبتی هستش که به ما اعطا شده. اون هم بر اساس اون قراردادی هستش که پیشینیان ما با غیر ارگانیک ها بستن. در واقع این زبان موهبتی است که اونها به ما دادن در ازای انرژی که ما بهشون دادیم، که بر اساس این زبان بتونیم تمدن سازی کنیم روی زمین. حالا داستانش مفصل. برای خواستم داخل پرانتز بهتون بگم اینکه ما وراژینگ رو ور میکنیم توی دقت اول، مثل همین کاری که الان من دارم میکنم، به خاطر موضع منطقه ما پیوندگاهمون در دقت اول فیکس شده و ناگزیر هستیم از این زبان تونال استفاده کنیم تا معرفت رو انتقال بدیم. اما وقتی که پیوندگاه به حوزه دقت دوم یا حوزه معرفت خاموش یا هر نقطه دیگه بر اساس اون جابجایی عمیق‌تری که انجام بده حرکت میکنه و به نسبت جابجاییش عمیق‌تر هم باشه، میبینید که استفاده از زبان به نوعی مشکل میشه. این ارتباط مستقیم داره با اون قضیه انحلال حافظه‌ای که خدمتتون عرض کردم، چون از موقعیت عادی نقطه تجمع داریم دور میشیم دیگه، جایی که عادت کردیم فقط با یک حافظه ارگانیک کار کنیم. در نتیجه به حدی از دیدن دست پیدا میکنیم. توضیحش سخته، باید تجربه شه. درست مثل حالت رویابینی که اتفاق میفته. شما به محض اینکه توی رویا هوشیار میشی، به خصوص در جلسات اولیه، میفهمی که من همه چی میدونم، اصلا هیچ رازی برام وجود نداره، با این وجود چه شکلی هست، چطوره که چه رازی در جریان وقتی من بیدار میشم هیچی به خاطر نمیارم، اصلا نمیدونم از کجا اومدم. دقت میکنیم به خاطر همون معرفت خاموشه. پیوندگاه ما زمانی در معرفت خاموش بوده. در دوره برهیشات ها یا همون نسل تایتان ها پیوندگاه ما تقریبا و همون حوزه تمرکز سوم بوده. ما اصلا انرژی بودیم و انرژی میدیدیم. این سیر تکاملی پیوندگاه بوده که حالا نمیشه باز بهش گفت تکاملی، ولی خب دیگه چاره‌ای هم نداریم. تازه بهتون خواهم گفت در جلسه جنسیس که این بهترین مسیری بوده که تازه پیوندگاه سیر کرده و اومده و الان ما در دقت اول به دام افتادیم. خیلی عجیب و غریب. با این حال هرچه پیوندگاه جابجاییش بیشتر باشه، عمیق‌تر باشه، به اون حالت آگاهی ازلیمون نزدیک‌تر میشیم دیگه، که همون دیدن تمرکز سوم. در نتیجه شما دیگه نیازی به زبان ندارید.
مثلش که اگر مثال بخواید مثل ریپتیلین ها، مثلا خزندگان تو تمرکز سوم زندگی میکنن بچه‌ها. چوتی تارنکبوت جهانی لابد برخورد کردید دیگه که شاکاتن بود نمیدونم کی بود با یک طیفی از خزندگان ملاقات میکنه که میگه اونها توی تمرکز دیدن زندگی میکنن، مثل تلپاتی دیگه. مثلا زبان خاموشه اونجا. موجوداتی مثلا مارها، مثل بزمجه سمندر، امثال هم، اینا ارتباط کلامی خیلی خیلی به ندرت دارن. وقتی همدیگر رو میبینن مثل ما نیستن سلام احوال چطوره، امروز سر کار چه شکلی گذشت بر تو، فردا میخوای چیکار، اصلا از این داستانا نیست. وقتی میبینن همدیگر رو به عینه میفهمن، از حال همدیگه خبر دارن. دقت میکنید؟ درست اتفاقی که توی قارچ هم میفته یا تو تمرکز اسید هم همینطور، چون آگاهی باز میشه دیگه، همه چیز رو میتونیم ببینیم. اینها به خاطر اون جابجایی عمیق پیوندگاه هستش که زبان رو دیگه بایکوت میکنه. راه ارتباط دیگه زبان نیست، شما انرژی رو مستقیما میبینید که حالا ما بشوریم مرتبه ای از دیدن، باز بهش خواهم پرداخت. این تا اینجا فقط صرفا خواستم به عنوان یک نکته ستاره‌دار بهتون بگم که این زبان کلید ساخت دقت اول و جهان فیزیکی بوده که اون هم در واقع کالایی بوده که غیر ارگانیک ها به ما دادن تا بتونیم این تونال رو سازماندهی کنیم، تمدن خلق کنیم، نظام های اجتماعی رو به وجود بیاریم و نظم و ترتیب بدیم به آگاهی روزمره. ببینید که چقدر این زبان مبتنی بر منطقه چقدر مهمه. توی دقت‌های منفی که حالا سر جلسه مختصری من خدمتتون خواهم گفت، مثل همین نمونه ارتباطی که ما الان در این کلاس برقرار کردیم تو محیط اسکایپ هستیم. اسکایپ یک دقت منفیه، یا مربوط به حوزه لابالیسم مدرن میشه. اینا رو دیگه دونخوان و اینا مثلا وارد این بحث نشدن، اما صادقان مدرن از این دقت‌های منفی به عنوان بستری برای انتشار و تبادل اطلاعات استفاده میکنن دیگه. بهتون خواهم گفت که دقت‌های منفی دیگه کلاً زبانه، یعنی شما آگاهیت فقط یک جمله است. الان ارتباط ما از چه نوعه؟ فقط از نوع یک مجموعه از استیتمنت هاست. دقت میکنی یه مجموعه اثبات میبینیم، اصلا نه حتی میدونی صدای واقعی من چطوریه، مردم زنم، هیچی رو نمیتونی تشخیص بدی، به خاطر اینه که من به طور نسبی از دسترس خارجم. این خاصیت در دسترس نبودن سالک هستش که بهش خواهم پرداخت. فقط بهتون بگم که دقت منفی مستقیما بر اساس زبان صفر و یکی ساخته شده. ببین خیلی قوی تر از زبان تونال. زبان دقت منفی مستقیما بر حسب دو قطب صفر و یک ساخته شده که اون هم با روانشناسی مدرن میتونه تطبیق بشه و شما خیلی راحت در قالب 2-3 تا جمله مخاطبت رو از طریق همین دقت منفی ببینید. الان توی دایرکتی که به پیام بده 3-4 تا جمله بده، خیلی راحت میتونی ببینیش اصلا این تو چه فازیه، چه جور آدمی. اون هم یک نوع دیدن نسبی داره توی چارچوب دقت منفی. ولی فقط میخوام بهتون بگم تکنولوژی در عصر مدرن داره به سمت تقویت زبان تونال میره که اومده بستری به نام دقت‌های منفی رو فراهم آورده روی این مقوله متمرکز بشه. شما خیلی راحت میتونید ببینی کسی که مثلا کامنت منفی میذاره 7-8 تا شکلک هم آورده که 2 به 2 متمایزن، یکی داره میخنده یکی داره گریه میکنه، متوجه میشه که طرف داره پاره میشه دیگه از انرژی، دقیقاً داره پاره میشه. اون کالبد انرژیش در دسترس یک غیر ارگانیک قرار میگیره، از اون طریق انرژیش رو میخوره و پاره میکنه تارهای انرژیشو. حالتی که اتفاق میفته این یک شکل استرسی به خودش میگیره یا بدنش دچار ارتعاش خاصی میشه و اون به خاطر ارتعاش بیگانه است که داره ازش تغذیه میکنه و این از شکلک استفاده میکنه. مثال خواستم بگم. بنابراین بچه‌ها اگر میخواید از شکلک و ایموجی استفاده کنید، حالا داخل پرانتز بگم فقط به عنوان بیعملی به کارشون بگیرید، نه اینکه عادت بشید. خسته نباشید. خیلی ممنون که همراهمون هستین. حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب نوبالیسم مدرن خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستین لطفاً کانال نوبالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتونم نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو واسمون کامنت کنید تا هر چیز زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید.
همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نوالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی که لینکشون تو بخش توضیحات همین ویدیو قرار داره دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر هوش پایدار بمونید.